بله بفرمایید. دلنواز اینجاست. دلنواز. دلنواز؟ خواهر کوچیکتون دلنواز. دلنواز اینجا دلنواز نداریم، شما اشتباه میکنید. اشتباه نمیکنم، نمیشه. کجا دلنواز میرین؟ دلنواز دلنواز ببینید چی میگم. دلنواز اینجا زندگی نمیکنه. دلنواز دلنواز دلنواز. یا خدا خیر باشه. دلنواز کجاست؟ کدوم دلنواز؟ کدوم دلنواز؟ خواهر کوچیکه شما دلنواز پس کی؟ اونجا رو ببین. اون خواهرمه، جهان آرا. نه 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 نه، اون از اینم کوچیک‌تره. دلنواز دارم میگم. دلنواز کجاست؟ دلنواز کجاست؟ من یه خواهر دارم، جهان آرا. گفتم اسمش دلنواز نیست. چی؟ حالتون خوبه خواهر؟ خودتون حقمون کردین، دوتاتون دیگه حقمون بودین. چه حرفایی که میزنین؟ شما چی داری میگی؟ ما اولین باره که تو رو داریم میبینیم. تو صورتم دروغ میگی؟ تو صورتم دروغ میگی شما؟ ها؟ فؤاد پسرم، بیا بریم خونه. اینجا خونه دلنوازه. اینجا خونه دلنوازه. خونه دلنوازه. خونه دلنوازه. من بدون زنم جایی نمیرم. خودتون باشون صحبت کنین، بهشون بفهمونین. بدون زنم من جایی نمیرم. بدون دلنواز من هیچ جایی نمیرم. دلنوازو با خودم میبرم. سلام شیده خانم. پس این پسرته. چی داره میگه این؟ شما میشناسینش؟ بله خیلی خوب میشناسمش. مادرت برای اینکه به تسلط داشته باشه از من دعا گرفته. همه اینا اثر دعاهای توه. همه چی برعکس شده. پسرم عقلشو از دست داده. اصلا عقلمو از دست ندادم. توی خونهشون غذا خوردم. قره دلنواز بهم گفت اینا خواهرای بزرگشن، عالم آرا و جهان آرا. درسته؟ دارم درست میگم؟ پس همه چی رو میدونم. توی صورت من دروغ نگین. شما حقه بازین. چرا حقه بازیم؟ بگو دیگه. شیده خانم، پسرتو از اینجا ببر. آدم خطرناکه وگرنه پلیس خبر میکنه. پلیس خودم خبر میکنم. دروغ میگین. حقه بازن. اینا حقه بازن مامان. دارم میگم. خبر کنی چی میخوای بگی ها؟ خونه برای تو. برو نگاه کنی دلنواز هر کی که هست. حقه بازا. اینا حقه بازن. بده. دلنواز کجایی؟